چطور از شر وسوسه های شیطان در امان باشیم؟ وسوسه های شیطانی آخرین حربه شیطان هست برای یک انسان مسلمان. آخرین حربه شیطان هست برای اغوا کردن یک فرد مسلمان. به قول معروف موریانه جایی می رود که چربی باشد، حلاوت و شیرینی باشد، یک چیزی وجود داشته باشد و هیچ وقت دزد مثلا به کاهدان یا جایی که خرابه هست اونجا رو دزد نمیزند. جایی دزد حمله می کند و می رود که حتما اون در اونجا یک غنیمتی باشد، یک چیزی دستش بیاید. شیطان هم در قلبی که با کفر و شرک و بقیه موارد آمیخته هست و آغشته هست، شیطان در اون با اون قلب کاری ندارد و این وساوس مخصوص مسلمانان هست. یعنی این که شیطان میخواد انسان مسلمان را وسوسه بکند و از طریق این وساوس این شیطان میخواد انسان را اذیت و آزار بکند. تنها راهی که شریعت به اصطلاح اسلامی توصیه کرده و مهمترین راه هست همین هست که انسان همیشه معوذات را بخواند. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم همیشه این کار را انجام میدادند و خصوصا سوره فلق و ناس را، سوره فلق و ناس را همیشه بخوانید بعد از هر نماز، وقتی که از خونه خارج میشوید، هر صبح و شام بخوانید، قبل از خواب اینها را بخوانید. این خیلی تاثیر دارد در دفع وساوس شیطانی. و دیگر این که خودتان را مشغول بکنید به تلاوت قرآن، به اذکار، به مطالعه کتاب‌های مفید، با همنشینی با انسان‌های نیک و صالح. و وقتی که وسوسه‌ای به ذهنتان رسید، ذهنتان را مشغول بکنید به چیزی دیگر فکر بکنید، به دوستانتون زنگ بزنید، صحبت بکنید، کاری رو انجام بدهید. خلاصه هر راهکاری که شما ذهن شما را منحرف بکند از آن وساوس، شما می‌توانید که انجام بدهید.